امي خوبی سلامتی بفرما هواش سر بیدار توی خونه گرفتم امي امي سلام امي خوبی سلامتی بفرما هواش سر بوی دارو توی خونه گرفتم هر پسر ما بخوری دارو آوردم قرص سردرده الان ماشین نیست هر پسر ما بخوری ماشین نیست برای این دار این دارو الان برای شما دست سردرنک عزیزی واقعا این دو روز مثلا سرگیجه گرفتم و سرماخوردگی گرفتم برای همین آوردم سردرنک اصلا بارت گیرم صدات بگم چه صفه داری میام نیخواه فیلم جد از خاطر سوردی مردم آشغال آشغال بی ببرو بازی نمیدونم برو زیرو امید سیمان سفید آوردم برای کاشیاش درای داخل شد دست در نکنه سردرنک عزیزی واقعا تی همه لطف چی ما کنین خیلی ممنون دست در نکنه وظیفه من در عزیزی چه استفاده کرد چه کیلو ما بزیر برا این داخل هر موقع سرماخوردگی واسه می ترچای کاشی بله روانی اصلا كده شيء خلا على النيفو يوم ما خلاص خرج چه صفه روانی روانی خط زدت من آبوری کنم واسه گفتم میخوام لباسی رو عوض کنم این کار من صد بار نگفتم بابا من نگفتم یه بار این زامه فیلم چه من نگفتم اساسی سینما یا ها چه صفت وظیفه من انجام میدم برده بکن برده چه صفت بگیرم برو باب بار به اول آخرت یه بار لیت کارت توی زده تنها بود بدش کن باب تو برم برو باب برده زده تنها بود که دنبال گارین داخل کنید این آخر انجام میشه. بدبخت
بردار چه صفت رو با لاگی زنده دستم تیخر بد به دارم با هشم زندگی کنم تو چه رفتی جان تو چه رفتی جان رد دار بردار خفه بود ما کارم انجام خفه نیو مثلا این ماشینات خاله خفه بود خفه مردم اونی دخاله نخ چه صفت جا سلام مکو دخاله تکینو تخمه دخاله مکو چه صفت جان بیورده انسانی خستگی و هر چه روز که چی خیلی صدای کنی این کار دست برداد یه صدا کمتر کو یه خرید تا آنها کتاب بزنه آدمی رو ببین اونا تزیه همه کتاب چی خیلی آدم نیبود خیلی قیافت متاسف موسی رابازی رو برک شو صفت عاشقا امید رابازی برک من چه صفت راباز کامو بابا روانی روانی قیافت فایده نیاز نمیشه سسال شما باید کار کتایی باید ببینید برادر نیره برادر نه نیره روانی سر بردم برادر نبازم چه
سه آشقا چطور دستمال بردا بیا دستمال سیگار نه دیر دفع تکنم یادم رد تکنم سلامت دیون از زنده دستم تخلی یه زن لالی از زنده خواه اینجا رو بزنم درسته؟ بله. یودر چه صافه ایچه براست یارم چه صافه دوشاریتsin مادر مزه بچه کنه راحته بزنه کنه عاشقانه چه صافه ازاره تنی چشه تو دوید آدمی؟ شیطون شیطون بگو چه دا ها؟ بگو چه؟ برده چه صافه نیره پیزانه برده هر چقدر صدا بکنی بیشتر که تچی خیلی هر چقدر داد بیدار کنی بیشتر که تچی کتا چه بخوام تبه کس نظام نی انقدر کتاب بخری چه آخرش بمیر بیا داخل برادر برادری کن راسته برادر بیا داخل اما چه صفت بعد گفتم سر دارم اومده برو برادر باز میاد بیام داخل اچ مرا بازی رو بازی کنه ایسیم بازی بس کنم چه صفت دیگه بازی بره دیونی چه صفت عاشقا برادر چه صفه اخته بچه که داره راحت میداری وقتی زرد میشه زرد بچه اون میمونه که دایده دست به کار میکشی بعد نه وایلا
بدبخت بیزاری ها باید زنده من آبوش هم بیزار ناش خود چه صافت دیونه روانی زنده در که خرستن زهر ما از که صحبت کنی زنده در دنیا خیلی ببین دست چشم نیستو دست چشمی زنده وقتی نره زهر ما چه صافت آشقا چون از آمد ساقونو برش کنیم آیا کاشی برامش بدبخت کنم میاسم چه صافت آشقا لیست فعلا تیومی دیتنی کنی ها برده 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 چه صافت آشقا برده میره چه ایلان درست کار تنظیم بی ها چه صافت بیت براستی یارم نکن برده میره ای چه دبرگو برده در گفتم خفم برابر در گفتم صافت در گفتم برده میره بیت خلت برده گفتم انا فقط این زنده دستم تیخه لیت ای بیت لحمونه بی لیت ازن تایه چون از دب کنی ها خیلی بد بد اون خودکشی که خدا بکش
شام کاملا برادر بزن تو میرم کارت انجام میدم برادر تا جسم صورت نزیرم برادر چه برادر صفت گفتم میرم برام دستی چی میخوان شادتر بدبختی نم برام در بعد گفتم آساش چه میده رو چه صفت برادر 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 چه صفت نکتش میدونی چه صفت نکتش میدونی برادر was kan met spelen zelfs niet aan. Weet je, je staat het afschaal. Zeg maar, دیونه. بلا استتیا. این بعد دخت بیت ساعتی کنم. دیونه چه صافه. بابا.
برا بزر برا دیونه نزالت بچه برده برای چه صفه نسه کنم بدون نسهش کنم رفتم برده نو باش برده نیره نیره برده برده علیزه بشین بیا اینا خواهد نظامی میشینم بشین بیا باز دوباره اومد بلیزنی آه آیا گفت بستم اینجا برده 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 نیره برده برده بگو چه؟ برده برده بدم کار نیرم برده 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 بینم جان برده نیرم برده بود دو شکلی برده بدو صحبت کن برده کن روانیه روانی قیافتی چه نه صحبت مو کنی؟ دویش روانی صداش کنه ستیان نیچ بدم ستیان بابو برده برده نیرم چه صحبت جان روان Sen ağzını bana diyorlar. Hadi işte o. Şey. Hadi. Efendim. Bırakın. Hadi. Sofa. Bırakın. Aman.
مدونی نکدادی چه صافت نیت برم وسط یارم نیت برم وسط یارم دیونه چه صافت را بزیر برم اصلا نه یارم خامس کتاب خیلی ها چه صافت من کشیدم تحت بتصور كلهم هذا تصدق كلهم شو صافت بك نيرة نيرة چطور؟ تا کار انجام بدم کارت انجام نی زبر کارت انجام تو چه نیدی کار انجام بدم تو سوی تیر پیدا زیادی چه سوی تیر بزنم من بدبخت رانی قیافت چه صاحب داشت خواست میزنمش من بدبختش کنم میرم کارتون انجام بود سرمایه بگو ما در روز حتی 10 دقیقه آسایش نداریم ما چه کنیم دست ایزن بدبختی بیچاره بچه تنها راه اینه هی که تاج بخری هی که تاج بخری که تاش بگی با آدم شو نیست چه آه ما که دای بخوایم تو واسه چه صفه ورده بلکو کار انجام بدم اینو کارت انجام میدی کار انجام بدم اصلا نکنی برده این تمام دارید بشی نشینم چطور بشی بشی نشینم بشی یه سالی هم بشی آرده قرار زدت کنو میزانی آشخال افراد دیونه واو هذا ده خفوف آفنیو خفوف بوده بدبختی بچش لعنت درسی لعنت درسی امید امید برده بشین نشینم وزیر چه صفت بابا
چیش یا؟ آرما بود مستجمی بشی ساش قیافت مستجمی بشی دابرا کام از آمد یا مزد مزد کردی امور ایزن یا باطن ایده مهونه که تشریخی غلط میکنی باطن نوره که تشریخی این چه روانی چه صافه وزیرو چه صفت جا باطن ایره نه باط قلم یا الان میرم کارت انجام نی اب بدبختی میشه چه صفت آشقا بچه دیگه که تشیدن نگاه کارت انجام بری انا همه به راسته چی میان چه صفت جیاد آشقا یعنی خدا شاده پی طلاق شده داشته بوم پی طلاق داشته بوم همون روز اول طلاق شد یعنی نیروش تو سر زد بشه شما آقا تو نهایتش تو 1 ساعت پیش مایی این همیشه زر بس میکنه شب روز شما نمیذار بخوابی راحت روانیه چیکار کنم تا آخر اینجوری Hey, Cuarto! فقط دوست داره کتاب بخره فقط دوست داره کتاب بخره واقعا بدنت من فولاد یعنی که تا این خیلی حالی میبود من بدنت سنگی مثلا نفهمی چی اون دوستم داشته وقتی رقم بره نه نفهمی؟ تو بچه این مال کاشتی رو میدونم دوست داشته بود بچه من تو کاشتی بابا مثل زنده ای تارش قول یا تا اول مثل تایی زرد چشی بیچاره بود یا دوستم داشته بود یا تلقم هر روز فقط هر روز با کتاب بخری تمام هر روز با کتاب بخری یا برای نمو تیمون دوی شیطونه یا هر روز با کتاب بخری دامنه نی تایی صبح تارا نی تایی یه دقیقه شاید کار کنی باید بدبخت بیچاره بود تو تو برای راسته اون زن شیطون کسافت یارو بدبخت چی کنم بدبخت داره هیچ کار نمی‌کنی تو بدبختی که شیطونی
بده خدا لعنتت کنه زن بیشتر زن زنده دارد خدا لعنتت کنه بده یکی گفتم صد باید بگم کارت تیم انجام میری باید من دوباره کی شده مزنیمه مزنیم بزنی من دیدیم کارت انجام میری کارت انجام میری چه صاحب عاشق خیلی نرسان رازی ده رازی رو برام کجا گازی رو برم برای تیم دوی شیطون تو تا تلخ من نری حق نرفتم گازی رو برم دی تاقی نری فقط رو گازی رو برم بی تلخ زور چه گازی رو برم حسین من رو زور چردی حق نری باده یه ریال ارزش نداری 500 افرا میدی تو ورزش رو تو هم تو روزه نبیا به قیافت بزیرم چه صفت رازی بابایو لایش در شده من فقصه باش بس خود چه صفت عاشق یه تار موی که ما بود دیکشمه چی بده شاید انسانی یه تار موی که ما بود کشم اینا چی شده؟ را بزیر بنا بدبختی بکشی تا چه ایتونو سیاه روز یا بود تا چه ایتونو و دست ما باید روز خسته یا بود با طلاق ما بری یا 2 سال داشته بود آیا زن داره زندگی خزاره تا نیچشی داره یه چرا باید صحبت نکردی لیاقت بس بعد قیافته سنش بعد منه صحبت کردن بعد منه همون سال بینی چی تیت همون سال بینی چی نارتید یعنی وفاش بعضتن همون لیاقت استای بعضتن یه بعدتونه بعد الان تو سج هرو بکشتش نشستی ها آره ها وجه نور فوزیو سباش کندرم نخافیم نمیجور آشخار آقا بودی دیونه کسافت رانی بیتاره اوی کی به چی روانی تو روانی بعد برای چی بگو سر برای آشقالیگون را وزیر برنیر این روانیه یکی بوش کرده چه بوش کرده بزرشی نه توی دست من دست من کن دست من کن
دادویکو دادویکو میخوام دادویکو بگو چه صفه دادویکو وارده بایده این تیگه رو دیوونه بایگو میافم او دست بشکنه آبی شیطون دست بشکنم فقط آسه کنم که نه تیک کنم دار جان diyorum da. Sen içeride. Oj, vad. Ach, så میده بده چه بدای وسط یا به خاطر چی من بنویسم یکی من دستم کشتم بادا من تیتای نزنید زاره ترمی چشیه عفو بو هم انسانی عفو بو سری عفو بو او چطور همه این خفه بود چطور چستا فهم این خفه بود شیطون انسان یا آقا خزانت نابود ایتنا فعلا خزانت نابود بدبخته آخه دارن میکشی یا من چه زمینی هیچی ای من زمینی سیسه بخاطری بیشتر عزتی کنم بارو یک قدرتن نکنی بیوزه چه صافه این دویت هر موقع ده بخواد بره بازم با قب بارو یک کار انجام بره میدونم و تو نیسه برای واسه چی میاد تو خواهد چی میکنم دوست داری ها چی میکنی یه چیگون به آخر گوشت فرو کن تا روز آخر تا آخر عمرم تره دوست ندارم تمام باید داشته بود باید داشته بود چه صافه یه دوست داری ها یه دوست داری دوست داری چه صافه باید یه دست خشم خوب هستن این در صحبت کنه با این در چنان با صحبت کرده بگو امی این در بدبخت نالی
اصلا هیچ که حرکت اهمیت نینه من سجی پاس پاس سجی قیافت چی تو؟ کثافت سر برای چی سارون فیلم من یه دوست دارم فیلم همجوری تو سرمه تو دیونه خوشی کنم بازی رو برای دوست دارم فیلم همجوری تری خواه فیلم همجوری برای همه بجی بدبخت میکنم بسم الله بچه‌ای sonları kabul yapabiliyor. Size kıyafet koy. Çiğ de söyle. Size kıyafet koy. بدبخت دیگه باید پشیمون نمیشم ویروس نه پشیمون بابا بود تو باید پشیمون نبا خب زنگ تو کنه